سلام، اسم من علیرضا قربانیه. اسم این مجموعه‌ای که این سعادت کار رو ازش انتخاب کردم هست تولید غیر مثل. این عبارت رو برای این انتخاب کردم چون میتونه متضاد عبارت تولید مثل باشه. قصدم این بوده که به بیان تفاوت‌های مابین انسان‌ها بپردازم. اون دسته از تفاوت‌هایی که ریشه در محیط زندگیشون داره، یعنی به تبع متفاوت بودن محیط زندگی هر فرد نسبت به دیگری خب تفاوت‌هایی هم در خود اون افراد به وجود میاد. این کار رو چجوری انجام دادم؟ با ساختن رحم‌های از جنس‌های مختلف، مثل رحمی که از جنس دونه‌های شکر رنگی درست شده، رحمی که از جنس کاغذهای سوخته درست شده و غیره. به طور مثال رحمی که از جنس کاغذهای سوخته است میتونه مثال فردی باشه که در یک شهر جنگ زده به دنیا میاد و زندگی میکنه و غیره، هر برداشتی که هر فردی ازشون بکنه. تو این کارها فقط در همین حد اشاره کردم به این مسئله، یعنی فقط به شرح این مسئله پرداختم، به بیان تبعات و نتایجی که میتونه در بر داشته باشه وجود این تفاوت‌ها نپرداختم. ولی اگر بخوایم صحبت کنیم راجع به بعضی از نتایجی که میشه گرفت، به نظرم خب نتایج خیلی متنوعی میشه گرفت. از جمله این که تفاوت ریشه تکامل، اگر تفاوتی وجود نداشته باشه تکاملی هم اتفاق نمیفته و پیشرفتی هم حاصل نمیشه. از طرفی اگر که فرایند تولید مثل رو برای این بدونیم که بقای یک گونه رو تضمین کنه و اون رو از نابودی نجاتش بده، اون وقت موجودی که زایده این فرایند هست نباید تفاوت عمده‌ای داشته باشه با پیشینیان خودش و اگر اینطور باشه میشه گفت تکامل به صورت تولید مثل به صورت ناکامل اتفاق افتاده. حالا در مورد انسان این تفاوت‌ها میتونه در مورد شخصیت و هویتش هم باشه، حتما لازم نیست نمود فیزیکی و بدنی داشته باشه. در کل نتایج خیلی متنوعی میشه گرفت از این قضیه و بیشتر صحبت کرد راجبش، منتها متاسفانه وقت 3 دقیقه بیشتر نیست. متشکرم.